سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. تحقیقاتی جدید نشان میدهد آنچه که میخورید میتونه تأثیر قابل توجهی بر خطر ابتلا به سرطان پروستات داشته باشه. اما آیا میدانستید که ممکنه بین زمانی که غذا میخورید و خطر ابتلا به سرطان پروستات نیز ارتباطی وجود دارد؟ بر اساس یک مطالعه جدید که در مجله بین‌المللی سرطان منتشر شد، مردانی که وعده غذایی عصر خود را قبل از ساعت 9 شب مصرف کردند یا حداقل 2 ساعت قبل از صرف غذا منتظر ماندند تا به خواب بروند، در مقایسه با افرادی که بلافاصله به رخت خواب رفتند، حدود 20% کمتر در معرض خطر ابتلا به سرطان پروستات بودند. اما کسانی که بعد از ساعت 10 شب غذا خورده و بلافاصله خوابیدند، خطر رشد سرطان پروستات رو افزایش دادند. وقت غذا خوردن بسیار حیاتی است، چون ارتباط مستقیم با خطر ابتلا به سرطان پروستات رو داره. محققان در مطالعه‌ای تصمیم گرفتند تا تعیین کنند زمان وعده‌های غذایی و کارهایی که افراد قبل و بعد از غذا انجام میدهند آیا خطر ابتلا به سرطان را افزایش میدهد یا نه. برای این منظور افراد مبتلا به سرطان پروستات انتخاب شدند که از شایع‌ترین سرطان در سراسر جهان می باشد و با تداخل ریتم شبانه روزی و کار در شیفت شب مرتبط هستند. این بررسی و متاآنالیز در سال 2018 بر 15 مطالعه که شامل بیش از 2.5 میلیون نفر از جمله 10,715 مرد مبتلا به سرطان پروستات بودند ارزیابی شدند. محققان دریافتند که شیفت کاری به طور قابل توجهی با افزایش خطر ابتلا به سرطان پروستات مرتبط است. در مطالعه جدید، محققان سبک زندگی و زمانبندی هر شرکت کننده را یک فرد فعال روزانه و فرد دیگر در شیفت شبکاری را ارزیابی کردند. افراد داوطلب به طور تصادفی از مراکز مختلف بهداشتی انتخاب شدند و شامل 621 مورد سرطان پروستات بودند. همینطور محققان پس از ارزیابی فاکتورهای زیر مانند زمانبندی وعده‌های غذایی، عادات خواب و نتایج پرسشنامه در مورد عادات غذایی و توصیه‌های پیشگیری از سرطان پروستات به این نتیجه رسیدند که پیروی از الگوهای غذایی روزانه مخصوصاً قبل از ساعت 9 شب با خطر کمتر سرطان مرتبط بود. افرادی که حداقل 2 ساعت بعد از خوردن غذا منتظر بروند نیز خطر ابتلا به سرطان رو کمتر نشان دادند و این کاهش خطر تقریباً 20% بود. محققان خاطر نشان می‌کنند که اگر یافته‌های آنها تایید شود، پیامدهایی برای توصیه‌های پیشگیری از سرطان پروستات خواهد بود که در حال حاضر علم پزشکی فاکتور زمان و وعده‌های غذایی را در نظر نمی‌گیرند. این یافته‌ها به ویژه در میان فرهنگ‌هایی مانند جنوب اروپا، جایی که مردم به طور سنتی در اواخر شب غذا می‌خورند، اهمیت دارند. به عنوان مثال در اسپانیا شام معمولاً بین ساعت 9 شب تا نیم شب مصرف می شود. علاوه بر زمان مصرف آخرین وعده غذایی در روز، سایر عوامل خطر سرطان پروستات شامل موارد زیر هستند. در واقع این 5 فاکتور زیر نقش مهمی در ایجاد و رشد سرطان پروستات دارند. اولیش سن می باشه. خطر ابتلا به سرطان پروستات با افزایش سن به ویژه پس از 50 سالگی افزایش می یابد. 2. سابقه خانوادگی. حدود 20% سرطان پروستات خانوادگی هستند. این بدین معنی است که در یک خانواده اگه فردی دچار پروستات می شود به معنی ارثی بودن این بیماری است. 3. رژیم غذایی است. تحقیقات ارتباط بین برخی عادات غذایی و سرطان پروستات از جمله مصرف گوشت قرمز و فرآورده شده و سایر غذاهای پرچرب به ویژه چربی‌های حیوانی مانند محصولات لبنیات نشان داده که یک رژیم غذایی طبیعی غنی از میوه‌ها و سبزیجات مانند رژیم مدیترانه‌ای باعث کاهش رشد سرطان پروستات می‌شود.
چهارمین مورد چاقی می باشد. اضافه وزن با خطر ابتلا به سرطان پروستات مرتبطه. بنابراین مردان تشویق می شوند به وزن سالم دست یابند و آن را حفظ کنند. و پنجم، عدم تحرک. عدم تحرک ممکنه خطر ابتلا به سرطان پروستات رو در مردان افزایش بده. برعکس ورزش می تواند به حفظ وزن هم کمک بکند. همینطور اخیراً ارتباط قوی خاصیت درمانی خارخاسک مورد توجه محققان قرار گرفته. به دنبال تجزیه و تحلیل اثرات خارخاسک بر غلظت تستوسترون و تجزیه و تحلیل اسپرم نشانه‌هایی برای سلامت پروستات به دست آوردند. به طور معمول ادعا می شود که خارخاسک دارای خواص تقویت کننده جنسی است. در واقع شواهدی وجود دارد که می تواند میل جنسی را بهبود ببخشد، رضایت جنسی را افزایش دهد و علائم اختلال نعوذ را در مردان کاهش دهد. به نظر می رسد که این اثرات در افرادی که نوعی اختلال عملکرد می کنند برجسته تر است. شواهد کنونی از این ادعا که خارخاسک سطح تستوسترون را بالا می برد پشتیبانی نمی کند. خارخاسک همچنین برای کاهش فشار خون و کلسترول، برای کاهش گلوکوز خون در افراد مبتلا به دیابت فوایدی داشته است، اگرچه شواهد در مورد انسان محدوده. یک مطالعه آزمایشگاهی نشان داد که گیاه خارخاسک می تواند اثرات خوشخیم پروستات رو کاهش بده. با این حال شواهد بیشتری و مطالعات معتبرتری مورد احتیاج می باشد. همینطور مکانیسمی که توسط آن خارخاسک عملکرد نعوذ را بهبود می بخشد ممکن است شامل افزایش آرامش بافت مایچه صاف آلت تناسلی، افزایش قسمت داخل حفره‌ای و افزایش جریان خون آلت تناسلی باشد. به نظر می رسد این اثرات وابسته به آزادسازی بیشتر اکسید نیتریک از آنتیلیوم عروق خونی می باشد. در انتها باید گفت که خارخاسک و عصاره آن نیز خواص آنتی اکسیدانی و ضد التهابی در شرایط آزمایشگاهی داشته است. خارخاسک مرجع رادیکال های آزاد پر اکسید هیدروژن و سوپر اکسید رو از بین می برد و فعالیت آنزیم آنتی اکسیدانی سوپر اکسید رو افزایش می دهد. دوستان از شما تشکر می کنیم که تا آخر این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که نظریات و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.